بعد از اینکه از سربازی برگشتم مسئله بیشتر کارهای سیمانی مطرح میشه که بچه که بودم آذربایجان میدونی که هوا سرده، یخبندان میشد توی فصل زمستان شدید، توی اتاق وقتی گرم شد پنجره ها یخ میزد و ما بچه که بودیم شروع میکردیم با ناخن تراشیدن روی این پنجره. طبیعت از بین این خطوط رنگ‌های مختلفی نشون دیده میشد و خیلی برای من جذابیت داشت این کار، خیلی دوست داشتم. یعنی اینو مرتب، یعنی عاشق واقعا زمستان بودن که زمستان بیاد و من این کار رو می‌نشستم جلوی پنجره و صبح که به اصطلاح از خواب بیدار می‌شدم سریع میرفتم ببینم پنجره یخ زده یا نه که بتونم این کار رو انجام بدم. خب یه مدت که گذشت، این قلاب دوزی‌هایی که مادر انجام میداد اینا رو روی میز بود. من نگاه میکردم به اینا، خوشم میومد و اینا رو مثلا برمی داشتم دو تا رو مثلا مینداختم رو هم دیگه. این وقتی دو تا به اصطلاح میافتاد رو هم دیگه، وقتی اینا رو حرکت میدادم میسم یه حرکتی به وجود میومد. تا اومدم هنرستان که این کار رو با لتراست شروع کردم انجام دادن. لتراست از ترامای مختلف خط و نقطه اینا رو برداشتم و اینا رو مینداختم روش و اینا حرکت میدادم، سطوح و رنگا و عناصر فرمای مختلفی ایجاد میشد که خیلی خوشایند بود. شروع کار به فکرم رسید که خب چیزی که من الان دارم گچبوریا بودش. گچبوریای دوره سلجوقی پیشم بود که وقتی دیوار زده بودم اینا رو وقتی نگاه میکردم خب خیلی لذت میبردم از این. گفتم خب چه بهتر که این روش رو من از این استفاده کنم. شروع کردم با همون خراشیدن و بسیار تراشیدن من روی سیمان، ماتریال سیمان رو انتخاب کردم، با اون شروع کردم کار کردن و این پیدایش مسئله ماتریال سیمان بود و همون خراشیدن بود که تا حالا هم از این استفاده میکنم. طراحی اصولاً از سالهای 53 تا امروز هم ادامه داره، چون طراحی برای من یه مکاشفه است. من در حالی که طراحی میکنم این خیلی چیزا به من میده. تو همین که خط میکشی ذهنت متوجه چیزای دیگه میشه. این خط دیگه بهانه میشه. این چیزی که زیر دستت هست که داری کار میکنی این بهانه میشه. طراحی رو من اصلا قبل از اینکه خط رو بکشم من خط نمیکشم، دستم رو حرکت میدم روی کاغذ. یعنی این وقتی شما حرکت میدین هیچی نیست، درست مثل که برای شما یک خواب، یک رویاست. وقتی من طراحی میکنم خیلی چیزا در ذهنم هست، ضبط شده، درسته؟ وقایعی که میگذره، تلویزیون نگاه میکنم، دور برم نگاه میکنم، اخبار رو میشنوم فلان اینا، درسته؟ اینا در ذهنم ضبط شده. وقتی این حرکت رو میدم اون در ذهنم میاد، درسته؟ میاد تو کاغذ. طراحی همون رمزگشاییه که برای من دو هدف داره. هدف اول خوشنود کردنه، هدف دوم ترساندنه. اون چیزی که واقع گرایی وجود داره ما اینو اگه پشت سر بذاریم به اوهام نزدیکتر میشیم، به وهم و به اصطلاح توهم نزدیکتر میشیم. وهم و خیال ما رو میگیره. در سالهای 54 باز برای اینکه تأثیراتی که خط روی کار من گذاشته
در زمینه گسترش خط کارایی انجام دادم، با طناب، با نخ، با انواع ماتریال‌های مختلف. در سالهای 1162 بر اساس همون دنیای تناقضات امروز که وجود داره، تأثیراتی که به اصطلاح امروز در هنر گذاشته، در این زمینه کارایی انجام دادم. اکثر این هم با مداد شمعی و آبرنگ و به اصطلاح گواش بوده. نمادی که من استفاده کردم برای اینکه بتونم حرفمو بزنم با این، انسان حیوان نماست که این برای من یه نماده. انسان امروزیه. یه حالت دوگانگی در این چیه وجود داره. امروزه وقتی ما صحبت میکنیم جامعه ما گرفتار چه چیزا هستن؟ گرفتار مواد مخدر، قاچاق، امثال اینا با اینا میخوان خودشونو چیکار کنن؟ راحت کنن. درسته؟ خودشونو فراموش میکنن که اینا انسانن. هرچی بیشتر انسان اون خاصیت خرد و اخلاقش از دست بده، این دیگه انسان چند پاره است، تیکه پاره است، چندگانگی درش وجود داره، از جامعه فرار میکنه. در کنار این ترسی که حاکمه، این ترس توأم با رنجه، باعث مسائل روحی و روانی ما میشه. ترس و وحشتی که اینا وجود داره، این همیشه در واقع یه چهرهش یه ماسکی میزنه. اما این دوره بوده که یک اپیدمی به اصطلاح در مخصوصا اقلیت‌ها به وجود اومد که کوچ کنن از کشور برن. در ضمن که به اصطلاح این مسئله یک تشویشی توی خانواده‌ها به وجود اومده بود. در پشت این مسئله نمیدونن که چه اتفاقاتی خواهد افتاد. در 1165 یه سری کارهای در زمینه اندامهای مسطح انجام دادم. 66 اون مسائلی که امروزه ما داریم زندگی میکنیم و چه دوره‌ای برای ما اهمیت داره، چون اون چیزی که برای ما اهمیت داره زمان حاله. دوره‌های باز بوده که برگشتم به فیگراتیو. تو این سالام باز با آبرنگ و گواش و مداد شمعی باز کار کردم. سالهای 60-67 عنصر خط و فضا وسط مطرح بود و اینا روی کار سیمان به حالت نگاتیو و پوزیتیو و رنگی کار کردم. سالهای 66-78 طبیعت بیجانایی که بیشتر روی سیمان، در این زمینه کارهای انجام دادم. سالهای 1971 مسافرت هایی که بیشتر در شهرستان ها و شهرها و روستاها اینا می کردم، یه سری کارهایی در زمینه معماری انجام دادم. به اصطلاح نقاشی از بوشهر، بافت قدیم بوشهر کارهایی انجام دادم. این یک معماری در بافت سنتی بوشهر، خیلی معماری خیلی خیلی دیدنی و قشنگی داره که یه ماتریالی که خاک خاصیه، افه خیلی قشنگی داره.
سالهای 1374 در واقع بازگشت به مینیاتور مدرن بود. سالهای 1371-74 باز یه دوره بود که به عنوان اصالت نگاتیو برای من مطرح بود که در این زمینه باز شروع کردم کارهای انجام دادن. باز برگشت به همزادسازی 1374 یه سری کارهای انجام دادم. برگشتی به تجرید شروع کردم. در واقع این بازگشت به تجرید در واقع تاثیرات ابستره و کوبیسم بود و در واقع که به یه نوع دیگه‌ای در این دوره در کار من ظهور پیدا کرد. کارهای 74 گسیختگی اشکال، همه چی در حال پراکندگی است. سالهای 89-90 دوره آبی که باز مسئله همون گسیختگی اشکال. در این زمینه کارهای انجام دادم، فقط با دو رنگ اصلی که در هنر ایران در دوره کاشیکاری مطرح، بیشتر لاجورد و فیروزه‌ای مطرح بود. در این زمینه کارهای انجام دادم. بعضی کارها هم رنگ‌های دیگری مانند طلایی و رنگ سبز اینا مطرح شد. 1990 ترکیب و نمادها بود و در واقع باز روی سیمان بود، یه حالت اسطوره ماننده در این کارا. بیشتر سالهای 1165 تا 89 یاد بود رمزها بوده و به اصطلاح نشانه ها که باز در واقع روی سیمان اینا. یه سری دوره های 67 شروع میشه تا 94 کارهای دوره آخرمه که بافتای مشبک مطرحه که خط و بعد و فضا و حرکت در این کارا مطرحه و تا امروز هم دارم چیکار میکنم ادامه میدم. میخوام ببینم که به کدوم یکی از این سبک‌ها بیشتر شما تعلق خاطر دارید؟ دنبال سبک رفتن کار غلطیه. باید خود محدود نکنی، باید آزاد بتونی هر چی که دستت میاد به اصطلاح تو کار کنی، نه اینکه دنبال من بگردم ببینم که به اصطلاح دنبال رویه کسی بکنم، درست مثل این که پشت آدم کسی من قائم شده باشم، مخفی شده باشم. باید چیه اینا رو بذارم کنار و خودم باشم. اون چیزی که در از هسته جهان من میبینم، تغییر تحولاتی که در محیط اطرافم میگذره، باعث شد که تنوع در کار من بیشتر باشه.